لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و ارجمند، به برنامه با پیامبران خوش آمدید. امروز برای شما ادامه قصه نوح نبی علیه السلام را قصه خواهیم کرد. نوح علیه السلام از بزرگترین پیامبران الهی بوده. اولین پیامبری اولوالعزم است. پیامبری اولوالعزم یعنی پیامبری که صاحب عزم و اراده قوی بود. البته همه پیامبران صاحبان عزم و اراده قوی بودند. راه دعوت عزم و اراده قوی میخواهد، صبر میخواهد. امانت رسالت عزم و اراده استوار میطلبد. همه پیامبران صاحبان عزم و اراده، صاحبان صبر و تحمل بودند. اما از میان پیامبران باز 5 نفرشان به لقب پرشرفی اولوالعزم مشرف گشتند، معروفند، زیرا آنها از عزم و اراده قوی‌تری برخوردار بودند. در راه دعوت صبر بیشتر کردند، زیرا از قومشان رنج و اذیت بیشتر دیدند که یکی از آنان نوح علیه السلام است. پیامبران اولوالعزم دوستان عزیز، نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام و محمد صلی الله علیه و سلم. خداوند عزوجل پیامبر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم را، فرستاده آخرینش را، به پیروی از پیامبران اولوالعزم قبل از خود دستور داده فرموده در سوره احقاف: فاصبر کما صبر اولوالعزم من الرسل. ای پیامبر ما، ای فرستاده ما، آنگونه که پیامبران اولوالعزم در راه دعوت صبر کردند، مثل آنها صبر کن و برای آنها یعنی برای قومت در نزول عذاب شتاب مکن. یعنی خداوند عزوجل پیامبر صلی الله علیه و سلم را امر و دستور کرده که در راه دعوت در مقابل آن همه آزار و اذیتی که میدیدند مثل پیامبران اولوالعزم باشند، مثل آنها صبوری را پیشه کنند، تحمل کنند، چون که طبیعت این راه چنین است. پس مقام نوح علیه السلام خیلی مقام عالی درجه بوده و عزم و اراده او، صبر او در این راه خیلی بزرگ بوده که خداوند عزوجل پیامبر صلی الله علیه و سلم را، صاحب اخلاق عظیم را، دستور می‌دهد که مانند آنها باشد و آنها تقلید و پیروی کنند. نوح علیه السلام را خداوند در یک چند آیه های قرآن مدح و تحسین گفته. یکی از آن آیه ها در سوره اسراء است که خداوند عزوجل فرموده: ذریة من حملنا مع نوح انه کان عبدا شکورا. یعنی ای نسل کسانی که ما آنها را با نوح در کشتی سوار نمودیم، به حقیقت او یعنی نوح علیه السلام بنده بسا شکرگزار بود. خداوند عزوجل اینجا حضرت نوح علیه السلام را به شکرگزاری وصف کرده، بلکه به صیغه مبالغه بی‌نهایت بسا شکرگزار بنده بود. بینندگان عزیز، نوح علیه السلام اولین فرستاده خدا به سوی بشریت برای اصلاح بود. آنگونه که در حدیث طولانی که در باره شفاعت است در روز آخرت که مردم به یک حالت خیلی سنگین دچار می شوند و درخواست می کنند که کاش کسی پیدا شود، کاش کسی اقدام کند نزد خداوند عزوجل برای مردم شفاعت کند. نزد آدم علیه السلام می آیند. حضرت آدم عذر می آورد و می گوید نزد نوح روید، نزد فرزندم نوح روید، زیرا اون نزد خدا خیلی مقامی بلند دارد، خیلی محترم است، خیلی بنده عزیز است. شاید که پیش خدا برای شما درخواست شفاعت کند و درخواستش قبول کرده. نزد نوح روید، گفته آنها را به سوی نوح دلالت می کند. فیأتون نوحا، مردم نزد نوح علیه السلام می آید. فیقولون یا نوح، میگویند ای نوح، انت اول الرسل الى اهل الارض، تو اولین فرستاده خدا به سوی اهل زمین هستی.
و سماک الله عبدا شکورا، خداوند تو را بنده بسا شکرگزار گفته، لقب نهاده، تحسین خوانده. اما ترى الی ما نحن فیه، این حال ما را ببین، به داد ما برس. الا تشفع لنا الی ربک، آیا نزد خدا برای ما شفاعت نمی کنی؟ گفته درخواست میکنن. شاهد اینجا که حتی در میدان محشر نیز مقام نوح علیه السلام معروف و مشهور است. مردم پیش او به خاطر درخواست و به خاطر اینکه واسطه شود و از خدا برای همه خلایق شفاعت خواهد مراجعت میکنند. البته اولین پیامبری خدا بود نوح علیه السلام، به این معنا نیست که حضرت آدم پیامبر نبود، بلکه آنگونه که در برنامه‌های قبلی ذکر نمودیم حضرت آدم نیز پیامبر بود. خدا با او حرف زده بود، سخن گفته بود. اما اولین پیامبر بودن نوح علیه السلام به این معناست که او اولین پیامبری بود که بعد ظهور شرک و بت پرستی از جانب خداوند برای اصلاح حال جامعه فرستاده شد. یعنی پس از بین رفتن توحید، پس از اختلاف، پس از ظهور شرک و بت پرستی، حضرت نوح اولین پیامبر، اولین استاد توحید، اولین اصلاحگری بشریت محسوب است. اینچنین در این حدیث شفاعت که آن را امام بخاری و امام مسلم روایت کرده، ببینیم که مردم به حضرت نوح علیه السلام خطاب کرده، میگویند انت اول الرسل الی اهل الارض، تو اولین فرستاده خدا به سوی اهل زمین هستی. آیا نوح علیه السلام برای همه اهل زمین فرستاده شد یا تنها به سوی قوم خود فرستاده شده بود؟ و این حدیث را با حدیث دیگر که پیامبر صلی الله علیه و سلم از خصوصیت‌های خود نقل می‌کنند چگونه فهمیده شود که پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیثی که آن را امام بخاری و امام مسلم روایت می‌کنند گفتند اعطیت خمسا لم یعطهن احد من الانبیاء قبلی، یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند به من 5 چیز داده شد، 5 عطای، 5 خصوصیت خداوند برایم داده که به هیچ پیامبری از پیامبران قبلی داده نشده بود. یکی از آن خصوصیت ها و کان النبی یبعث الى قومه خاصه و بعثت الى الناس کافه، هر پیامبری را خداوند مخصوص به سوی قومش میفرستاد. دعوت او خاص قوم خودش بود، اما مرا خداوند عزوجل برای تمامی بشریت فرستاد. پس چگونه در حدیث شفاعت که آن را نیز امام بخاری و امام مسلم روایت کرده آمده که به نوح علیه السلام خطاب می شود که تو اولین فرستاده خدا به سوی همه اهل زمین هستی. جواب چنین است که همه اهل زمین در آن زمان همان قوم نوح علیه السلام بودند. یعنی در روی زمین همان قوم نوح علیه السلام عمر به سر می بردند، غیر از آنان کسی نبود. پس نوح علیه السلام مخصوص به سوی قومش فرستاده شده بود که همون قومش عبارت از همه اهل زمین بودند. پس دوستان گرامی، آنگونه که در برنامه قبلی ذکر کرده بودیم، در میان مردم عادت بت پرستی ظهور کرد. مردم خدای یکتا را فراموش کرده سنگ و درخت و مجسمه ها را می پرستیدند و خداوند عزوجل طفلی را به دنیا آورد که نوح نام داشت و این طفل چون به عمری مردانگی رسید، نبوت نصیب او گشت و پیامبری مشرف شد و به سوی این قوم فرستاده شد و به دعوت مردم پرداخت. نوح علیه السلام با دستور الهی به سوی این قوم روانه شد. آنها را در علاهیدگی و در یکجایگی با صدای پست و با صدای بلند در هر کجا با هر کسی که وامی خورد و هر کجا که فرصت می یافت این قوم را از توحید درس می گفت. خدای یکتا را برای آنها معرفی می کرد و باطل بودن این دین و آیینشان را که بت پرستی را پیشه خود کرده بودند برایشان شرح و بیان می کرد. نوح علیه السلام در جامعه به انکار عادات مردم معروف گشت. اکنون او را همه می شناختند. هر کجا که می گذشت به انگشت سوی او اشاره می کردند. می گفتند این ضد عنعنه های ملی ظهور کرده، ضد عادات نیاگانمان دعوت جدید را براه مانده، مردم را گمراه کرده ایستاده است. گفته به او اشاره می کردند. این دعوت او مردم را به سوی توحید و به سوی دین حق به سران و به اشراف خوش نآمد.
مقامداران و ثروتمندان به تعبیر قرآن المترفون، کسانی که همیشه در ناز و نعمتند، مال و ثروت دارند، جاه دارند، آبرو دارند، در دعوت نوح علیه السلام به منصب و جاه و مال و ثروت خود خطر دیدند، احساس خطر کردند. روحانیان مردم فریب نیز در نوح علیه السلام دشمنی خود را دیدند. روحانیان مردم فریبی که جیب خود را از مال مردم پر کرده بودند، در ظهور اصلاحگری جدید که مردم را از این معبدها دور می سازد، از این خداهای ساخته بیگانه می کند، در دعوت نوح علیه السلام کساد بازار خود را دیدند. بنابراین هم سران و اشراف و هم روحانیان مردم فریب با نوح علیه السلام به عداوت و دشمنی پرداختند. این قانون راه دعوت است دوستان عزیز. اولین دشمنان دعوتگران و اصلاحگران منصبداران پاره‌خور ظالم و روحانیان متملقند. زیرا این دو گروه مردم از دعوتگران، از اصلاح خواهان ضرر می‌بینند. زیرا دعوتگر، اصلاحگر به مردم آزادی می‌آموزد، به مردم عزت و شرف و شجاعت می‌آموزد، به مردم از ظلم ظالمان، از فساد فسادکاران نقل می‌کند، آنها را برای مردم و ملت معرفی می‌کند. که البته این چنین نفر برای این گونه منصبداران ظالم و این گونه روحانیان تملقگر ترسو البته که دشمن است، خطر دارد. از این سبب است که منصبداران ظالم، پاره‌خوران مفسد با هر راه میخواهند دعوتگران و اصلاحگران را تهمت زنند، از پیش راه خود دور سازند، با هر راهی، با هر وسیله. در این راه پلهای هنگفت هم صرف میکنند، برنامه ها میسازند، فیلم ها میسازند و روحانیان تملقگر را درخواست فتوا میکنند تا دعوتگران اصلاح خواه را در چشم مردم سیاه کنند و برای مردم آنها را همچون شخصانی خائن خطرناک معرفی کنند. نوح علیه السلام نیز در چنین وضعیت قرار گرفت. منصبداران و اشراف و روحانیان مفسد او را چشم دیدن نداشتند، دعوت او را نپذیرفتند و شخص او را تهمت می‌زدند. ولی نوح علیه السلام که از عزم و اراده قوی، آنگونه که گفتیم، برخوردار بود، در راه خود پیش می‌رفت، دعوتش را ادامه می‌داد. دشمنان عزم و اراده او را کاسته نکرد. او درس توحید را که از جبرئیل امین آموخته بود، وحی الهی را به مردم میخواند، به گوش آنها میرساند. به آنها میگفت یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم. به آنها میگفت ای قوم من، الله تعالی را پرستش کنید، هیچ خدایی به جز او تعالی برای شما نیست. این سنگ و چوب ها خدا نیستند. الله متعال خالق ذوالجلال را پرستش کنید. من برای شما از عذاب عظیم، از عذاب بزرگ نگرانم. من میترسم که این عذاب بر سر شما میرسد. وقتا منصبداران و ثروتمندان و اشراف دیدند که نوح علیه السلام از راهش نمیگردد، دیدند که این جوان اصلاحگر شجاعت دارد، ارادت دارد، در راهش همواره به پیش می رود، آنها به تهمت پرداختند. قرآن تهمت‌های قوم نوح علیه السلام را نسبت او به ما نقل کرده، میگوید قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغ رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. یعنی اشراف و سران قوم نوح به او گفتند بیشک ما تو را در گمراهی آشکار می‌بینیم. با چنین باوری، با چنین تأکید، بیشک ما تو را ای نوح در گمراهی، نه تنها در گمراهی، مجردی گمراهی نه، بلکه گمراهی که به نوح نسبت می‌دهند آن را وصف می‌کنند که گمراهی آشکار است. بیشک، به حقیقت ای نوح ما تو را در گمراهی آشکار می‌بینیم. این تهمت رو ببینید.
نوح علیه السلام به آنها گفت یا قومی لیس بی ضلاله، ای قوم من. بازم به سوی خودش نسبتشان میدهد، بازم نسبت آنها دلسوز است، مهربان است. میگوید یا قومی، ای قوم من، هیچ گونه گمراهی و انحرافی در من نیست، بلکه من فرستاده از جانب پروردگارم، فرستاده از جانب پروردگار جهانیانم که پیام‌های پروردگارم را به شما میرسانم. وظیفه من رسانیدن پیام الهی به شماست، به شما خیر خواهم. انصح لكم و اعلم من الله ما لا تعلمون. و علم و دانش به من رسیده که شما نمیدانید. خدا به من وحی فرستاده، از حساب و از قیامت برای من خبر رسانیده که شما نمیدانید. ای قوم من، دعوت من را پذیرید، این تهمت و بهتان خود را یک سو گذارید. یعنی به آنها گفت این درس من بزرگترین درس است، این دانشی که از من میشنوید عالی ترین دانش است، این درس توحید است، درس خداشناسی است. این ضلالت نیست، این گمراهی نیست، بلکه این عین هدایت است. من بر هدایتم، زیرا برای من وحی نصیب شده، مرا خدا برای رسانیدن پیامش به شما انتخاب کرده. واقعا این آیه هایی است که شایسته تأمل بیشتر است. آیا عجیب نیست یک قومی که سنگ ها را خدای خود می‌خواند، از سنگ باران و فرزند و شفا طلب می‌کند، سنگ را آفریدگار خود خوانده یا واسطه بین خود بین خدا خوانده، پیش سنگ قربانی می‌کند، سجده می‌کند، دفع بلا از سنگ طلب می‌کند و جلب منفعت می‌خواهد. اما یک جوانی که با عقل سالم آمده، با زبان فصیح و روان، برای آنها پیامی خالق یکتا را میرساند، میگویند تو در گمراهی هستی. یعنی کار آنها گویا کاری درست است و کار این اصلاحگر کار باطل و ضلالت. بینندگان عزیز، قرآن عظیم الشأن در داستانهای پیامبران برای ما قاعده های کلی حیاتی می آموزد. میگوید آنچه که امروزها مشاهده میکنید که دعوتگران و اصلاحگران تهمت زده میشوند، به خیانت و به گمراهی نسبت داده میشوند، این چیزی نو نیست. این قانون این راه است، قانون راه اصلاح چنین است. هر اصلاحگری را تهمت زدن، حتی پیامبران را که امامان اصلاحگرانند، صاحبان رسالت آسمانند که به واسطه جبرئیل امین نزد آنها می آمد، پیام خداوند را از جبرئیل امین تلقی کردند و به مردم رسانیدند، راه سعادت را برای مردم نشان می دادند. منصبداران ظالم و روحانیان منحرف پیامبران را به ضلالت و گمراهی نسبت می دادند. آنها را شخصان به جامعه خطرناک معرفی می کردند و مردم را از آنها دور می ساختند. این سنت این راه است. هر دعوتگری، هر اصلاحگری به این چیز روبرو می شود. این حقیقت تاریخی و قانون الهی در این راه است. زیرا اهل باطل وقتا در مقابل حق با حجت و برهان، با مبارزه فکری و علمی، با بحثی سازنده داشت کرده نمیتوانند و میدانند که مغلوب میشوند، راه دیگری را پیش میگیرند، راه تهمت و بهتان، راه سیاه کردن چهره دعوتگر در چشم مردم. نوح علیه السلام را نیز قومش تهمت زدند، گفتند تو گمراه هستی. انا لنراک فی ضلال مبین، بیشک ما میبینیم که در گمراهی آشکار هستی. این چیزی که آورده این گمراهی است. گفتن مردم را گمراه نکن، گذار مردم به همون دین و آیین اجداد ادامه دهد، همین بت‌هایی که هست همین را پرستش کنند، راه حق همین است. گفتن اما تو یک چیزی آورده که این ضلالت است، انحراف است، گمراهی است. صاحب رسالت را گمراه خواندند و رسالت الهی را ضلالت گفتند. چی بس عجیب تهمتی که در گذشته تاریخ رخ داده بود و امروزها نیز رخ داده ایستاده است. خب دوستان عزیز، نوح علیه السلام بعد این همه تهمت و بهتانی که سوی او روانه گشت چه کرد؟ با این قوم سرسخت چه برخورد کرد؟ در برنامه‌های بعدی خواهیم دید. در حفظ و امان خداوند باشید.